زندگی شما مبارک. مواظب باش. هسته گلاس خود ندی. اساس پیشبیای روزهای نه. اگه اهل شادی هستی بگه شادی رو نگاه کن. نه ولی فکر شادی رو نگاه کن. با سلام به همه بینندگان عزیز اخبارک شنگایی. عید شما مبارک باد. این عید باستانی رو به همه شما تبریک میگوییم. عید باستانی چیه؟ عید باست. اوه مای گاد. به گزارش از نرخ اجناس در تمام روزهای پیش بیاد. پیدا کنید. از کجا دل اینجا رو در میگیره؟ حالا بعد. الان بگید چند بابا کجایی؟ نه. بیا بازم کنار گلایی که کاشتی باش. بیا بازم کنارم گلایی که کاشتی باش. بیا بازم. اگه اهل شادی هستی بگه شادی رو نگاه کن. اگه اهل شادی هستی بگه شادی رو نگاه کن. اگه اهل شادی هستی بگه شادی رو نگاه کن. و حالا نوبت میرسد به اخبار هنری. آرمین یه دادی یه صدایی. یک دادی یه صدایی. دوباره. اوکی هم آخرشو بخونیم. یه دادی یه صدایی. یه دادی یه نه روشن کن بدون. من هم اینو فشردم تا واقعی فشردم. امیر پلنگ وزن بردار پروازن کشورمان آخرین وزنه خود را بلند کرد و رکورد جهانی را شکست کرد. اول این وزنه گشتیش شنید و اول این یه روز بعد گشتیش زد. امیر پلنگ وزن بردار پرواز او مای گاد. بگم همین اولی بار اوکی. نه اول اینو بزنیم بعد اینو زیبا اول این یه روز بعد این وسط. از اول بهار بیا طول نده. نه از اونجا نه از اون پارت اول. آندره ردی؟ اوکی. اگه اهل شادی هستی بگه شادی رو نگاه کن. مدان. اوه سلام علیکم. نه اونم جارو بگی جلو. نه جارو رو باید لولش اینطوری بگیری که دیده بشه که بعد منم نگاه کن. منم نگاه کن. بابای به چه ویدیو میگیری؟ داری ویدیو میگیری؟ با جادو و شعبده. با جادو و کشبده. نه نگاه الان اینو ولم هم میفته. نه دیدی من ولش کردم افتادم. حالا لطفاً ولش نکن. به گزارش خبرگزاری پفک نمکی نشست 5 به علاوه نیم در حال حاضر در ژنو در جریان است. همکارم هما از محل برگزاری این نشست با ما در تماس است. بهار چقدر قشنگی. چقدر خوشحال. بهار چقدر قشنگی. چقدر خوشاب و رنگی. تو بهترین ترانه واسه دلای تنگی. یه دفعه دیگه بیمار بابا. سواری دیگه مردم چقدر خوشحال و رنگی. تو بهترین ترانه. امیر پلنگ وزن بردار پرواز کشورمان
عید شما مبارک. عید شما مبارک. عید شما